فرآیند دیدن اینطوری اتفاق میفته که میدونیم دیگه نور وارد چشم ما میشه و ما میتونیم ببینیم. خیلی ساده اگه بخوایم توضیح بدیم به این صورت هستش. ولی دقیقاً اتفاقی که میفته اینه که حالا یا یه جسم منیر اصطلاحاً خودش نور تولید میکنه، این نور به چشم ما میرسه، یا یک جسم غیر منیر نور رو بازتاب میکنه و به چشم ما میرسه. مثلا لباس من جسم غیر منیر، نور به چشم شما میرسونه، شما میبینیدش. نکته که وجود داره اینه که نور در واقع از ذرات بسیار ریزی مثل فوتون، به نام فوتون در واقع تشکیل شده. من این فوتون رو امروز میخوام تشبیه بکنم به توپ، برای اینکه بفهمیم دقیقاً چطوریه. دقیقاً که نه، تقریبا بفهمیم چطوریه. میخوام تشبیهش بکنم به توپ. ببینید آقای باستانی، ما توپ هر اندازه‌ای میتونیم داشته باشیم، یعنی محدودیتی وجود نداره. میتونیم توپ خیلی کوچیک، خیلی کوچیک اندازه یه اتم داشته باشیم، میتونیم یه توپ بزرگ اندازه زمین یا خورشید داشته باشیم، اونم توپه. دقیقاً نور هم همینطوره. بسیار این فوتون ها تنوع دارن و اصطلاحاً انرژی های مختلفی دارن و اصلا ته نداره، نه از این ور ته داره نه از اون ور ته داره. انرژی بسیار مبسوط و وسیع و متنوع. نکته‌ای که وجود داره اینه که شما این توپ‌ها رو در نظر بگیرید، چشم ما فقط میتونه یه بازه خاصی از این توپ‌ها رو ببینه. یعنی مثلا فرض کنید که چشم ما فقط میتونه توپ‌های بین قطر مثلا 30 سانت تا 60 سانت رو میتونه ببینه. خب این بازه رو ما بهش میگیم بازه مرئی، بازه‌ای که برای چشم ما قابل رؤیته و این تنها بازه‌ای نیست که نور تولید میشه. توپ 10 سانتی هم میتونیم داشته باشیم، توپ 100 سانتی هم میتونیم داشته باشیم و یه بازه بسیار کوچیکی از قطر توپ ها رو عملا چشم ما میتونه ببینه. این مثالی بود که خواستم توپ رو به فوتون در واقع تشبیه بکنم. تو 2 دقیقه این بخشو جمع کن به نظر. باشه. عکس اول رو ببینیم لطفاً. این بازه‌ای هستش که چشم ما تحت عنوان بازه مرئی میبینه و خب نور میتونه خیلی گسترده تر از اینها باشه. بخش رادیویی داریم، فروسرخ داریم، فرامرز، اینا هم نورن ولی خب چشم ما نمیبینه و خیلی از ابزار و ادوات ما میتونه اون رو ببینه. حالا بریم عکس دوم لطفاً. نرفتیم هنوز؟ حالا این فرایند دیدنه خیلی جالب اتفاق میفته در ذهن ما و درون چشم ما. ما وقتی یک تصویر خیلی رنگارنگ و پر از زرق و برق رو داریم میبینیم، دقیقاً داره چه اتفاقی میفته؟ درون چشم ما 3 سری سلول وجود داره که به بازه های مختلفی از همین 30 سانتی که خدمت شما عرض کردم حساسن. یعنی یه سری سلول هستن 30 سانت تا 40 سانت رو میبینن، یه سری هستن 40 سانت تا 50 سانت رو میبینن، یه سری هستن 50 سانت تا 60 سانت رو میبینن و در نهایت ما میتونیم 30 سانت تا 60 سانت رو ببینیم. خب اتفاقی که میفته اینه سلول های اول یه عکس از تصویر چیزی که دارن میبینن میگیرن و این یه تصویر سیاه‌سفیده. دومیه یه تصویر سیاه‌سفید میگیره و سومیه یه تصویر سیاه‌سفید میگیره. ولی اینا نورهای مختلفی رو دیدن، انرژی های مختلفی رو ثبت کردن. اینو میفرستن به مغز ما و مغز ما بیاد برای اینها رنگ میسازه. ببینید آقای باستانی، یه حقیقت خیلی تلخی احتمالاً این که ما بفهمیم دنیای ما رنگی نیست. رنگ تفسیر ذهن ماست. برای اینکه دیتاهای مختلفی که داره بهش میرسه رو برای ما جدا شده و تفکیک شده به ما نمایش بده. یعنی اصلا از این حرفایی بود که حالا سبز و قرمز رو جدا میبینن و ترکیب این 3 تا تصویر با هم دیگه برای ما یه تصویر رنگی ایجاد میکنه. حالا فرآیند عکس برداری هم شبیه همین ماجراست، چون ما میخوایم واقعا چیزی که قابل رؤیت رو عکس برداری بکنیم. اگر بریم سراغ تصویر 3 ممنون میشم. اگه ما با یک دوربین مثلا دیجیتال فرض کنید از زحل عکس برداری بکنیم، در واقع اتفاقی که داره توی این دوربین میفته اینه که 3 تا تصویر مختلف در نور آبی، سبز و قرمز با هم ترکیب میشه و برای ما یک تصویر رنگی رو میسازه. فقط نکته‌ای که وجود داره اینه که عملاً این دوربین ها فیلترهای پهن هستن، یعنی بازه زیادی از نور رو هر کدوم از این فیلترها جدا میتونن ببینن. 30 تا 40 تا 50 تا 60 همچین بازه‌ای. ولی ما وقتی که می‌خوایم عکس‌های علمی بگیریم یک روند دیگه ای رو پیش میبریم، فیلترهای نازک استفاده می‌کنیم. چرا؟ چون ما میدونیم که میخوایم چی ببینیم. ما مثلا میخوایم یه سحابی رو در عمق آسمون ببینیم، میدونیم این پر از هیدروژنه، پس بریم یک بازه‌ای از نور رو رصد بکنیم که میدونیم هیدروژن اونجا خیلی تابنده است و بقیه بازه‌ها رو نگاه نکنیم، چون برای ما عملا یه جور آلودگی نوری ان و یه جور نویز محسوب میشن بهتر از آلودگی نوری. بریم تصویر بعدی رو سریع ببینیم. تصویرهایی که تلسکوپ مثلا تلسکوپ فضایی هابل برای ما میگیره به این صورته. 3 تا عنصر اکسیژن و گوگرد و هیدروژن
عناصری هستن که تلسکوپ فضایی هابل میاد روی اینها در واقع تصویراش رو از تابش اینها ثبت میکنه، در نورهایی ثبت میکنه که اینا تابش زیادی دارن. گوگل رنگ قرمز رنگی داره، هیدروژن رنگ تقریبا نارنجی داره و در نهایت اکسیژن خیلی سبز رنگه. ولی خب ما اگر این ستا رو با هم ترکیب بکنیم همچین تصویر قرمز رنگی ساخته میشه، بخاطر اینکه خیلی اینا رو خیلی عادلانه جابجا نکردیم. میان یک تفسیر دیگه از این رنگ ها توضیح میدن، میان میگن قرمزه رو همون قرمز در نظر بگیریم ولی نارنجیه رو سبز کنیم، سبزه رو آبی کنیم و حالا یه RGB داریم، اینها رو با هم دیگه ترکیب بکنیم یک عکس کامل ببینیم. و شما این تصویر رو که میبینید عملا معنی داره، تک تک رنگ هایی که شما دارید تو این تصویر میبینید معنی داره. قرمز ها داره به شما از گوگرد میگه، سبز ها داره برای شما از هیدروژن میگه و ببخشید فکر می‌کنم حالا ترکیبش اشتباه گفتم چون از اینجا خوب نمیبینم. و آبیه داره از اکسیژن برای شما میگه. عناصر رو شما دارید به عینه میبینید. یه نکته جالب‌تر دیگه هم اینه، بریم عکس بعدی رو ببینیم. این سحابی کله اسبه، یکی از زیباترین سحابی‌های تاریکی که میشه تو آسمون دید و شما عملاً دارید این رو رنگی می‌بینید، در حالی که این تصویر یک تصویر فروسرخه. ما اصلا نمیتونیم فروسرخ رو ببینیم، پس چجوری یک تصویر رنگی از یک نور فروسرخ ثبت شده؟ داستان باز هم این تفسیر رنگ هستش، باز هم این ترجمه رنگ هستش. در 3 تا بازه مختلف در طول موج فروسرخ که اصلا برای ما قابل مشاهده نیست، 3 تا عکس سیاه سفید گرفته شده و به هر کدوم از اینها یکی از رنگ‌های اصلیمون قرمز، سبز، آبی اطلاق شده، اضافه شده، با هم ترکیب شدن و شدن یک عکس رنگی که ما می‌بینیم. و همه عکسایی که عملا ما می‌بینیم چیزی که خود تلسکوپ دیده رنگی نبوده، ولی فرستاده شده به زمین، ادیت شده به این صورتی که دارید مشاهده میکنید و معنی پیدا کرده. چه جالب. و حالا این فرایند توی جیمز وب هم همینه؟ قشنگی ماجرا اینجاست که در تلسکوپ فضایی هابل یه تعداد فیلتر محدودی وجود داشت و خب هر کدوم مربوط به یه عنصر خاصی بود و تصاویری که ایجاد میکرد یه معانی محدودی برای ما ایجاد میکرد. تلسکوپ فضایی جیمز وب خیلی تعداد فیلترهاش بیشتره و بنابراین نه تنها حالا میتونه به فاصله بیشتری نگاه کنه، میتونه نور بیشتری دریافت کنه، همه اینا به کنار، اون چیزی که میبینه رو بیشتر میفهمه و این یه تفاوت خیلی خیلی بزرگیه که با تلسکوپ فضایی هابل میتونه داشته باشه. اون چیزی که میبینه رو بیشتر میفهمه. جالب بود. بازم یه عکس دیگه داریم اگر بخوایم، اگر فرصت داشته باشیم. آره 2 دقیقه وقت داریم. این هم تصاویری هستش که تلسکوپ فضایی اسپیتزر برای ما ثبت کرده. بازم همه اینا می‌بینید تصاویر رنگی هستن، در حالی که تلسکوپ فضایی اسپیتزر در فروسرخ فعالیت میکنه و اصلا تصویر رنگی نمیگیره، ولی تمام این رنگ‌هایی که می‌بینیم معنی و مفهومی به همین ترتیبی که گفتم پشت سر خودشون دارن. نکته‌ای که وجود داره اینی که به اینا میگن رنگ کاذب در واقع. یعنی یه وقتایی آدم‌ها وقتی این عبارت رو زیر متن مثلا عکس‌های فضایی می‌بینن فکر می‌کنن این عکس دروغه، مثلا میگن این فتوشاپ، این چیه، در حالی که نه، این رنگه داره معنی بیشتری بهش میبخشه، داره چند تا عکس رو همزمان به شما نشون میده. خیلی هیجان انگیز بود. آقا تو فکر میکنی که تمومی؟ آره من صحبتام تموم شد دیگه، خیلی طول چون آخر ماجراست میخوام سوال بپرسم. فکر کنیم که اگر که جیمز وب اون چیزی رو ببینه که از تو پرسیده بودم، نه از تو نپرسیده بودم، اون چیزی رو ببینه که ما تا الان فکر میکردیم غلطه، اینو پرسیده بودم از تو بودی. آره بگو نپرس دیگه، چرا میگی باش. سوال ترسناکه دیگه نذاشتم. آره خدا وکیل خیلی چیز ترسناکه. بسیار عالی. سعید مذهب از تو متشکرم. ممنونم از شما. همین که نذاشتی سوال تکراری بپرسم خودش نعمتیه ها. چون مجری آفتش سوال تکراریه.